واعلم یا ابا ان الله عز وجل جعل اهل بیتی امتی كسفینة نوح من رکبها نجا و من رغب عنها رهق. شوخی نیست، یه چیز تعارفی نیست که بچهای منم رو دوست بدارید. مثل اهل بیت در میان این امت مثل مسیح سفینه نوح هست برای قوم نوح. چطور حضرت نوح فرمود هر کس سوار این کشتی نشد فردا غرق میشه، ولو فرزند خود من، و فرزندش سوار نشد و غرق شد. اون روز پیغمبر به ابوذر فرمود، هنوز اوایل اسلام بود، هنوز هیچ خبری نبود، فرمود اهل بیت من در میان این امت مثل سفینه نوح هست. اگر کسی با اینها ارتباط پیدا نکنه و از اینها تبعیت نکنه مثل اون اقوام نوح هستند که سوار کشتی او نشدن.